دست زلفاش نزنید مرغای پیچه بله دست زلفاش نزنید مرغای پیچه بله ماده مبارک مادا ایشالا مبارک ماده مبارک مادا تا آخرش ایشالا از خدای بزرگ میخوام که همیشه لبتون به خنده باز باشه، دلتون خوش باشه، سال نو رو سلامتی و بهروزی شروع کنید و ما هم در کنار شما خوشحالیم. Ya inang di aku ngurus چه دایی؟ خوبی سلامتی؟ قربونت هوا کجایی؟